چینی‌ها به صورت رسمی برای تقابل با آمریکا وارد عمل شدن و در کنار ایران دارن اقدامات تهاجمی انجام میدن. به قول معروف اژدهای چینی وارد میدان شده، از خواب بیدار شده. تو این تحلیل می‌خوایم اقداماتی که چین داره انجام میده رو بررسی کنیم، چقدرش به نفع ایران هست، چقدرش به ضرر ایران هست. و البته اینها یک شیطنت کوچیک دارن انجام میدن که اون شیطنت رو باید باز کنیم و اقداماتی که ایران میتونه برای دفع اون شیطنت انجام بده رو با هم دیگه بررسی کنیم. تحلیل نسبتاً طولانی هست، پیشنهاد میکنم تا انتها با ما همراه باشید و اگر مایل بودید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید. ممنونم. به نام خدا، سلام عرض ادب و احترام دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و خدا رو شاکرم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. حتما این چند روز اخبار رو دیدید و میدونید که چینی‌ها کمک‌های بسیار زیادی خصوصا بعد از جنگ 12 روزه به ایران انجام دادن. از مهر ماه به این سمت که خطر حمله آمریکا بیشتر شده، یعنی اسرائیل رفت بود کنار و آمریکا اومد جلو خودش، چینی‌ها دیگه اومدن در سطح تکنولوژی سطح اول خودشون رو به ایران کمک میکنن و هر چیزی که ایران خواسته تا اونجایی که من در جریان هستم اونا به ایران دادن و چیزی که میتونستین بخواید. مثلا میگم فلان جنگنده رو اگر می‌خواستین به دردمون نمی‌خورد. چرا؟ چون بعد میرفتی اونو آموزشش رو میدیدی، خلبانتو میفرستادی، زیر ساخت خودتو داشته باشی که اینا رو خریدی، فردا دو تا ترقه نیاد این جنگنده رو زمین گیر کنه. اینا رو ما نداریم، نمیشه رفت فقط اونو گرفت. هواپیمایی نمیدونم بمب افکن فلان رو نمیتونیم بگیریم، الان زیر ساختش اصلا نداریم و کارایی هم برامون نداره. چرا؟ چون شما این هواپیما رو بلند کنی یه جایی ببری بشونی دیگه، بمبشو بریزه. کجا میخوای ببری؟ اسرائیل میخوای ببری؟ آمریکا میخوای ببری؟ تو این راه پر از پدافندی هست که شما نمیتونی اونو خنثی کنی فعلا و برتری هوایی داشته باشی که از این بمب افکن استفاده کنی. خب پس دقت کنید، چیزی که ایران میخواد چیزای منطقی است و خیلی هوشمندانه داره خرید میکنه، خیلی هوشمندانه با توجه به اون بحران بودجه که هست. دقت بفرمایید، چینی ها در مقابل ایران چند تا نگاه داشتن. قبل از که اینو بگم یک نکته در مورد دشمنی هژمونیک و تقابل یا رقابت هژمونیک باید خدمتتون عرض کنم. ببینید غرب، خصوصا آمریکا یا هژمون‌هایی که در غرب بودن مثل انگلستان و قبلی‌ها، اینها با کشورهای شرقی علل خصوص ایران دشمنی و کینه موجودیتی داشتند. بماند که حالا اینا اصلا از نظر ایدئولوژی با ما مشکل دارن، هیچی. وجود ایران قوی و بزرگ برای اینها یک هشدار جدیه. یعنی هرگز اروپای قوی به عنوان یک هژمون چند بعدی، چند منطق، چند وجهی در مقابل یک هژمونی که ایران باشه نمیتونه باشه. یا هژمون ایران باید باشه یا اروپای قوی باشه. اینی که میگم دشمن موجودیتی بودیم. در مقابل آمریکا چنین مشکلی ما نداره. یعنی آمریکا هژمون میتونه باشه، ایران هژمون هم میتونه باشه، دشمنی سر جاش هست، اما از جنس اون موجودیتی صد اروپا نیست. اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. برای همینه که آمریکایی‌ها الان دارن اروپایی‌ها رو معامله میکنن و اونها رو حذیری میکنن که بیان شرق رو ضعیف کنن. براشون زیاد اهمیتی نداره. و برای همینه که چینی‌ها خیلی تلاش میکنن به واسطه ایران هم شده برای اروپایی‌ها امتیاز بگیرن. اون شیطنتی که عرض کردم، اینها میخوان سعی کنن از طریق ایران و اون تقابلی که با آمریکا دارن اروپا رو از آمریکا جدا کنن. چون میدونن هر چقدر جنگ بین ایران و آمریکا، روسیه و اوکراین شدتش بیشتر بشه، یا ایران با اسرائیل، اروپا ناخودآگاه از آمریکا دور میشه، به طرف یک استقلال گونه مانندی حرکت میکنه. اینا اینو خوب میدونن و دست روی این گذاشتن. دقت داشته باشید دوستان، این بحثی که الان بود، بعد یه بحثی هم داریم بین دشمنی هژمونیک و رقابت هژمونیک. دشمنی هژمونیک که عرض کردم، یه رقابت هژمونیک که ما داریم اینی که فردا روز چین میگه آقا اگر ایران و من و روسیه مثلا اومدیم تو جنگ‌های جهانی پیروز شدیم، اگر شکست بخوریم که تجزیه میشیم میریم پی کارمون، هیچ چیزی به نام موندن و به قول معروف بازگشت به عرصه جهانی دیگه وجود نداره. چون غرب میاد یکسره میکنه کارو. یعنی ایران رو به 10 تا کشور تجزیه میکنه، چین رو به 100 تا کشور تجزیه میکنه، روسیه رو به 1000 تا، که دیگه تا ابدالدهر به قول غربی ها شرقی وجود نداشته باشه به عنوان یک قدرت بخواد رشد کنه. و هند هم تجزیه خواهند کرد، مطمئن باشید. یعنی تا میتونن خنثیش میکنن سر موعد میرن تجزیهش هم میکنن. اما بلایی که سر چین آوردن، بازار کار ژاپن، بازار اقتصاد ژاپن رو گرفتن دادن به چین که ژاپن گنده‌تر از این نشه. آمریکایی‌ها این کارو کردن. چینی‌ها رشد کردن، حالا چین خطرناک شده، میخوان بازارشو بدن به هند.
هند خطرناک میشه، آسیای میانه خطرناک رو جمعش میکنن میبرنش تو آفریقا و نمیخوان بذارن یک هژمونی در مقابل آمریکا سر قد علم کنه که از نظر تکنولوژیک بخواد جلو بیفته. همه چیز، همه این بازی هایی که ما داریم، همه جنگ هایی که داریم سر این تکنولوژی و تغییر لول تکنولوژی است. یعنی هر چقدر سطح تکنولوژی یک هژمون بالاتر باشه اون دوره طولانی و تری عمر خواهد کرد. و دلیلی که الان آمریکایی‌ها میگن چین دشمن اصلی و دشمن اول ما هم هست همینه. چرا؟ چون میگن ایران رو ما میتونیم مبارزه کنیم، روسیه رو میتونیم مبارزه کنیم، شکست بدیم. حتی اگر ما با خاک هم یکسان بشیم، با خاک مثل اروپای جنگ جهانی دوم، ما در مقابل و ایرانی‌ها و روس‌ها مثلا با خاک یکسان بشن مثل جنگ جهانی دوم. وقتی که تکنولوژی ما سطح بالاتری داره، رشد قدرت ما، رشد امپراتوری ما سریعتر از اونها خواهد بود و ما دوباره هژمون میشیم قبل از که اصلا ایران و روسیه بخوان قد علم کنن. همین کار در جنگ جهانی دوم انجام دادن دیگه. بابت شکستایی که غربی‌ها خصوصا اروپایی‌ها تو جنگ جهانی دوم خورده بودن، ضربات سنگینی که خورده بودن، آمریکا سالم‌تر بود و تونست اون برتری تکنولوژی رو حفظ کنه. کارشناس‌های آلمانی و متخصص‌های دیگر رو گرفت، جذب کرد، رشد تکنولوژی کرد، اومد بالا. بقیه دنیا مجبور شدن دنبالش راه بیفتن. کی جلوش ایستاده بود؟ شوروی بود. اونم موتورش رو پیاده کردن چون نتونست در ادامه همپای آمریکا بیاد جلوتر بخش تکنولوژی‌ها. و بعدم البته طمعی که مقامات شوروی داشتن و حالا اون سقوطی که پیش اومد. حالا چینی‌ها دارن چیکار میکنن؟ عرض کردم چینی‌ها در بعد قبل از جنگ جهانی قبل از جنگ 12 روزه اینها بر این باور بودن که ما باید یک جنگ نیابتی با آمریکا راه بندازیم. چه کسی بهتر از ایران یا روسیه رو میندازیم جلو، خودمون وارد عمل نمیشیم، میگیم آقا ما اقتصاد رو میچرخونیم تو محور شرق، تو اتحاد بین ایران، چین و روسیه، به سمت اتحادهای استراتژیک نمیریم. اینها میرن جلو مجبورن چون اونها صف اول هستن، آمریکا باشون درگیر میشه. حالا تو جنگ میرن از اینها حمایت میکنیم، مثل همون کاری که با روسیه کرد و عملا روسیه و ایران هزینه اصلی تقابل با آمریکا رو میدن. منم اینجا با خیال راحت رشد میکنم، به وقتش که شد جنگ‌های جهانی شروع شد با قدرت میام وسط و آمریکایی هست که این وسط داره تاوان میره. چون اینها دیدن آمریکایی‌ها اول اسرائیل رو فرستادن جلو، خب اسرائیل تو جنگ 12 روزه شکست خورد دیگه. اینها به یک نتیجه رسیدن، گفتن آقا جنگ نیابتی فایده نداره اینجا. چرا؟ چون ایران در مقابل دشمن نیابتی که آمریکا میخواد براش بچینه مثل اسرائیل مقابله کرده، پیروز شده. حالا خود آمریکایی‌ها دارن میان جلو، یعنی عملاً دیگه آمریکایی‌ها نتونستن اون اوکراینی که برای روسیه ساختن رو برای ایران درست کنن. خودشون از پاییز از مهر ماه اومدن وسط و خطر حمله مستقیم اونها به ایران هست. چینی‌ها گفتن حالا ایران که یا شکست می‌خوره یا خیلی ضعیف میشه یا نه اصلا پیروز هم بشه، زیر ساختش زده میشه. عملاً چون آمریکا از این منطقه جنگ دوره، اتفاق آنچنان خاصی ممکنه براش نیفته اگر جنگ یک طرفه باشه. باید چیکار کنیم؟ باید این بار ایران رو وقتی تونسته اون نیابتش رو شکست بده به چشم یک هژمون نگاه کنیم و این کارو کردن. حالا اگر ایران یک هژمون باشه در منطقه شرق، اون موقع یک اتحاد استراتژیک بین چین، ایران و روسیه تشکیل میشه که جدیداً اتحادش هم انجام شد، پیمانش هم بسته شد. چرا؟ چون دیگه شما قدرت منطقه‌ای نیستی که چین و روسیه بخوان تو رو بازی بدن. میگن آقا اگر این هژمون اینجا از بین بره یا ضعیف بشه، اون برتری هژمونیکی که ایران داره و تونسته به عنوان یک هژمون خودش رو نشون بده تو منطقه، یعنی از سطح یک کشور قدرت منطقی بیاد به سطح هژمونیک، اون به دست آمریکا بیفته. دقت داشته باشید. یه بار دیگه میگم چون مهم. ایران یه قدرت منطقی بوده، خب یه سری اتفاقا میفته، مثلا میگم محور مقاومت تشکیل میشه، اتحاد ایران تشکیل میشه، حالا هر چیزی، ایران تبدیل به یک هژمون میشه. هژمون شدن یه چیزه، تثبیت هژمون یه چیز خیلی مهم‌تره. شما میتونید نفر اول بشی سریع، اما اینکه نفر اول بمونی تو یک مسابقه، تو یک رکوردی، خیلی سخته دیگه. دیدن ایران داره به سمت تثبیت هژمونیک میره و غرب به ایران حمله کرد. اسرائیل افتاد جلو، همه پشت سرش بودن، 12 روز دوام نیاورد و عملاً تثبیت ایران صورت گرفت. خب این بحرانی هم که راه افتاد و دیدی دیگه. چینی‌ها گفتن چی؟ خب حالا ایران اینجوری شده، ایران یه برتری‌هایی داره، آمریکا اگر بیاد ایران رو شکست بده یا وادار به تسلیم کنه، اون برتری‌ها دست آمریکا میفته و ما با آمریکای طرفی که بیخ ریش ماست، شرق و غرب ما رو محاصره کرده. اون برم شمال روسیه درگیره و عملاً چین از نظر زمینی بسته میشه، جاده ابریشم جدیدی در کار نیست. برگردیم به اون بحث کریدورها.
چینی‌ها در بخش دریایی به شدت تحت فشارن. اتفاقی که برای ژاپن در جنگ جهانی دوم افتاد چی بود؟ ژاپنی‌ها سوختشون از آمریکا می‌گرفتن. آمریکا در زمان جنگ گفت من دیگه به تو نفت نمیدم. عملاً کریدورهای دریایی ژاپن که اقتصاد امپراتوری ژاپن رو به قول معروف تامین می‌کرد از بین رفت. ژاپن مجبور شد به آمریکا حمله نظامی کنه. حالا همین رو در مورد چین در نظر بده. چین یک کریدور دریایی داره و اقتصادش از اونجا فعال. آمریکایی‌ها اومدن دور تا دور چین از سال 2007 تا 8 محاصره کردن. خب که چینی‌ها اقتصاد دریایشون فلج بشه. هر وقت هم بخوان یه سر صدای راه می‌اندازن این کارو انجام میدن. خب مثلا به باب المندب دیدید دیگه. جنگ یمن یکی از این درگیری‌هایی بود که اینها می‌خواستن بسازن. باب المندب رو بگیرن، یه برنامه مثل سوریه یا لیبی سازی توش پیاده کنن و باب المندب بسته شه چین بدبخت شه. کیا رد میشن؟ کشتی آمریکایی و اروپایی دیگه. اینا با هم هماهنگن دیگه با اون تروریستای القاعده. خب حالا این اتفاق نیفتاد، ایران شد هژمون. چین میگه من بس تمام قد از ایران دفاع کنم که ایران بتونه این برتری رو داشته باشه، دریایی حفظ کنه. یک. دوم برتری زمینی خودم هم ایجاد کنم، یعنی راه زمینی بزنم، بازارهای من در صورت مسدود شدن راه دریایی از بین نره. چیکار باید کنم؟ کریدور راه ابریشم جدید که از سال 2014 دیگه عملی شده بود. از کجا باید رد شه این کریدور؟ یا باید از روسیه رد شه یا از ایران. هیچ جای دیگه نداره. هیچ راه دیگه نداره چین. اگر پی شما یه راهی جلوش بذارید، بارها گفتم، سفارت چین سر تا پای شما رو طلا میگیره. هیچ راهی نداره. یعنی ایرانی‌ها اجازه ندادن، وگرنه اینها اومدن از سوریه راه بزنن اون زمانی که سوریه می‌خواست سال 2011 12 به هم بریزه. بعدش می‌خواستن در جاهای دیگه این کارو انجام بدن و به قول معروف ضربات سنگینی بزنن که اون نظم منطقی به هم بریزه، اینها یه سهمی ببرن. کریدور عرب مت قرار بود از هند بره اسرائیل بره اروپا، که اون گفتم بازار چین قراره برسه به هند از نظر غرب و اون از این بر رد کنه بره، یعنی از ایران رد نشه. دقت کنید نذاشتیم به هم خورد. چینی‌ها دیدن عرب هم به دردشون نمیخوره. عملاً وقتی برای عرب مت نذاشتی برای اینا هم نمیذاری. زنگ زور میخوان رد کنن که اصلا فاتحش خونده شد. هیچ راهی جز عبور از ایرانی که بالاش دریای خزر یا دریای مازندران و جنوبش دریای خلیج فارس و دریای عمان هست وجود نداره. فقط از ایران باید رد شه. ایران ارادش اینه. حالا چینی‌ها اینو میدونن دیگه. وقتی ایران رو به یک چشم یک هژمون میبینن دیگه نمیان مثل قبل رفتار کنن به صورت یک قدرت منطقه‌ای. قدرت منطقه‌ای میومد میگه آقا یه 500 میلیارد بهت میدم، 200 میلیارد بهت میدم، فلان جا قرارداد مال منه، اینجا این کارا رو من میکنم. اما وقتی شما بشی هژمون، میاد جلو میگه آقا من با تو یه توافق استراتژیک می‌بندم، هر چی از وسط میذاریم با هم دیگه شریک میشیم بر اساس نسبت قدرت هژمونی که هست. خب این وسط یه رقابت هم داخل شکل میگیره دیگه. ببینید جنگ جهانی اول دوم تموم شد، طرفای پیروز افتادن به جون هم دیگه که سهم بیشتری ببرن. این رقابت هژمونی که امروز گفتم شیطنت چینی‌ها از این قباله. میخواد چیکار کنه؟ میخواد کاری کنه که اروپا از آمریکا جدا بشه، اروپا به عنوان طرف سوم توی معادله شناخته بشه و اینها با چین نزدیک بشن، چون میخوان از آمریکا دور بشن دیگه، نیاز به چین دارن. دشمن موجودیتیشون هم ایران و روسیه است. حالا ایران که خیلی جدی‌تر، روسیه نه. یعنی چی دشمن موجودیتی؟ ببینید امکان نداره در اروپا هژمونی باشه، اروپا انگلیس، اروپای غربی خصوصا که راههای دریایی داره کنترل میکنه، هژمون باشن و ایران هم هژمون باشه. اصلا امکانش نیست تو این شرایط کنونی با این سطح تکنولوژی های حمل و نقل و تکنولوژی هایی که مثلا در راه سازی و چیزهای دیگه استفاده میشه، تجارت جهانی روی اونها بنا شده، با این سطح تکنولوژی امکان نداره. مثل قدیم نیست که راه ابریشم باشه، شطور باشه، اینا برام مهم نه. الان نه. الان اگر ایران قدرتمند باشه بشه هژمون، عملاً ابزارهایی که اروپا رو هژمون میکنه رو مال خودش میکنه. اروپا چطوری هژمون شد؟ اومد از چین تا سواحل مدیترانه رو شخم زد، کشورها رو تجزیه کرد، کوچیک کرد، ضعیف کرد، سوارشون شد. بازار رو به دست گرفت، راه ابریشم قدیم رو به دست گرفت، آوردش در دریا. چرا؟ چون اینها از 300 400 سال پیش در دریا برتری به دست آوردن. عملاً دریا نوردی شد مال اینها. یا تکنولوژی کشتی سازی داشتن، کشتی‌های تجاری، یا اگر کشوری هم کشتی تجاری داشت، اینا با نظامی میرفتن سراغش. خب نذاشتن هیچ کشوری رشد کنه. برید تاریخو ببینید.
حالا اگر ایران قدرت بگیره، ایران به یک هژمون بشه، عملا از آسیای میانه تا مدیترانه میفته دست زیر نظر هژمون ایران و اون راه ابریشمی که چین میخواد زده میشه میره آفریقا و یه راه میره اروپا. تمام راه دریا میره کنار، اولویتش میره کنار و راه زمینی خیلی هزینهش کمتره. خب اروپایی هژمونی در مقابل ایران یک هژمون نمیتونه باشه به این دلایلی که عرض کردم و 10 تا دلیل دیگه داره. خب چینی‌ها اینو میدونن، روس‌ها میدونن، اروپایی‌ها میدونن، این همه شیطنت داره همینه. حالا میخواد چیکار کنه؟ میخواد با اروپا نزدیک پیش چین به دلایل مختلف. هم از آمریکا دور میشه، هم برای ایران قرار شاخ بشه در آینده، هم برای روسیه شاخ میشه. و عملاً وزنه چین در اتحاد استراتژیک بین چین، ایران و روسیه که شکل گرفته میره بالاتر. بازم تاکید میکنم این ربطی به اون دشمنی که غرب با ما داره نداره. اون دشمنی هژمونیک یا دشمنی موجودیتی غرب با ما با این رقابت هژمونیک فرق میکنه. شما در رقابت هژمونیک نمیای یک کشور رو تجزیه کنی، چون میگی اگر ایران تجزیه بشه هژمونش، اگر من نتونم بگیرم، فردا یک رقیب جدیدی به عنوان هژمون پیدا میشه، حالا آمریکا یا هر کس دیگه، و معادلات به هم ریخته میشه. ببینید تحلیل خیلی پیچیده است، حتما یه بار دیگه گوش کنید. مجبورم اینقدر پیچیده بگم، زمانش کمه، 20 دقیقه 30 دقیقه مجبورم. خب شما یه بار دیگه گوش کنید. تو این شرایط دقت داشته باشید، در این شرایط که این اتفاقات میفته، برای اینکه چینی‌ها نخوان اون هژمونی که ایران، مثلا موقعیت هژمونی که ایران از دست بره، میان پیمان استراتژیک می‌بندن. یه پیمان اولیه بسته میشه، وارد جنگ‌های جهانی میشه. آیا این تا آخر هست؟ خیر. اگر کشور شما در جنگ‌های جهانی تضعیف بشه، این پیمان تغییر میکنه. ببین دنیا مثل باغ وحش میمونه، یه واقعیت مثل جنگل میمونه. اگر قدرت داشتی که میتونی کاری کنی، به قول رئیس جمهور سابق آمریکا میگه یا شما روی میز هستی به عنوان منوی غذا، یا کنار میز به عنوان اونایی که دارن غذا میخورن. در دورای بایدن وزیر امور خارجه اینو گفت. شما یا اینقدر قدرت داری به عنوان هژمون نشستی کنار میز و تقسیم دنیا در جنگ‌های جهانی و بعدش، یا نه همیشه منوی اون وسط که میان تیکه تیکت میکنن. خب چین میدونه اگر ایران بشه منو، ممکنه اون برتری هژمونی که ایران در دست رقیب‌هاش بیفته، رقیب جدید بیاد، نظم کامل تغییر کنه. حالا مثال عرض میکنم، مثلا هند بیاد مسلط بشه، هندی که میخواد سر چین رو بخوره زیر آب، اقتصاد چین رو از بین ببره و این کارو میکنه دیگه. مسیر دریایی که دستشه، مسیر زمینی هم دستشه، چینی میمونه که با هژمون هند قرار رقابت کنه. هند هم میره با مثلا میان کشورهای دیگه میبنده سر چین رو میکنه زیر آب در دراز مدت. و دقت داشته باشه، برای همینه که وقتی ایران هژمون شد بعد از جنگ 12 روزه، با اینکه دولت غربگرا در ایران روی کار بود، اینها اومدن با ما پیمان استراتژیک بستن. برای همین بود. و این شیطنت هایی که داره میکنه، هر چقدر ایران قوی تر باشه، شیطنت ها بیشتر خواهد شد. یعنی کنترل چین راحت تره، اما سعی میکنه از زیر اون در بیاد دیگه. هر کشوری سعی میکنه بیشترین منافع رو خودش ببره، حتی ایران. ما یک برنامه جدید پیاده کردیم، گفتیم آقا ما یه چیز داریم به نام محور مقاومت یا ایدئولوژی وسط گذاشتیم. اینجا دیگه بحث بخور نیست، هر کسی پایین ایدئولوژی باشه همه با هم یکی هست. حالا هر جای دنیا باشه هممون با همیم، یه چیزی هست برای هممون هست. این برای اولین بار توی دنیا، تو سیستمی که همه میگن جنگل تو باید قوی باشی، داره پیاده میشه و جواب هم گرفته ایران. خب اما اونها نمیتونن این سیستم رو پیاده کنن، چون از نظر هژمونیک، ببخشید ایدئولوژیک، چیزی ندارن که اشتراک بالا بهشون بده و کاری کنه اونها با همدیگه مرتبط بشن، پیوسته بشن. کاری که ایران داره انجام میده و رهبر ایران اون طراحی کرده خیلی هوشمندانه است دوستان. فقط این مدت از این پیش‌هایی که مثلا درگیری هاست اینا به هژمون ما تثبیت بشه، بهتون قول میدم ایران یک دوره بسیار طلایی خواهد داشت، حتی قبل از جنگ‌های جهانی، حتی قبلش. چون مجبور هستن بیان سراغ ایران، رقابت خواهند کرد برای که اقتصاد ایران رشد کنه، برای که ایران قوی‌تر بشه. چرا؟ چون سهم بیشتری در اون تقسیمات هژمونیک داشته باشن. آمریکا بعد از پیروزی در جنگ جهانی دوم، خصوصا در زمان رقابت با شوروی، چیکار کرد؟ یعنی دوره جنگ‌های جهانی تموم شده، در دوره جنگ‌های رقابت‌های هژمون‌های پیروز که اینا میان رقابت می‌کنن، دنیا رو تقسیم می‌کنن. یه خط کشیده شد، یه طرف شوروی بود، یه طرف اروپای غربی بود.
آمریکا اومد کشورهای اروپایی غربی رو سر خط کرد، گفت شما قبلا هر غلطی می‌کردی برام مهم نیست. الان زیر مجموعه من نظم مالی دلار، شما هم سهم خواهید داشت. آقای فرانسه تو برو این کشورهای آفریقایی جمع کن. آقای انگلیس تو برو این کارا رو کن. یعنی سهمی که به اینها میده زیر مجموعه هژمون آمریکاست و اینها رو کنترل میکنه. خب همین اتفاق برای پیروز جنگ جهانی آتی هم خواهد افتاد. خب اینجاست که ایران میتونه مثلا بیاد بگه آقای ترکیه، آقای عربستان، آقای فلان بهمان، اصلا کشورها که میرن کنار، موقع مثلا معنی نداره. شما هم تو این تقسیمات کشوری یه چیزای گیرتون میاد. خب اون مثالی که زدم بابت این بود. در این قسمت که چین بخواد خودش رو نجات بده، مجبور بیاد این رقابت‌ها، این شیطنت‌ها رو انجام بده. نمیدونم متوجه میشید، میتونم واقعا برسونم یا مطلب یا نه. نکته مهم اینه که این شیطنت‌ها رو با دشمنی مشترک ندونید. تا زمانی که قدرتمند باشید و جنگ جهانی تمام بشه، شما همچنان قدرتمند باشید، بخواید منوی غذا نشید، کنار میز باشید. حالا ایران باید چیکار کنه؟ ببینید ایران برتری‌های هژمونیکی داره که هنوز رو نکرده. ما قبل از 7 اکتبر برتری هژمونیکمون تو باب‌المندب نشون نداده بودیم. آمریکایی‌ها میدونستن که یمنی که داره یار ایران میشه، متحد ایران میشه، در آینده براشون شاه خواهد شد. عربستان انداختن به جونش. پیروز نشد. شکست خورد. و عملاً باب‌المندب شد سمت، یعنی کشیده شد به سمت هژمون ایران و یارانش در محور مقاومت. عراق چرا اومد سمت ایران؟ نزدیک داره میشه. عربستان چرا اون زمان اومد؟ چرا الان نیست؟ چون اون زمان شما مشترک داشتی، میمونی، قوی بودی، فلان بودی، داشتی کارت انجام میدی، مجبور بودن بیان کنارتون بمونن، مجبور بودن، نه که بخوان. نمی اومدن میشدن سرزمین‌های سوخته در جنگ‌های تقابلی بین مثلا ایران و یک هژمون دیگه، مثلا آمریکا. یعنی میشدن زمین سوخته درگیری هژمون‌ها. مجبور بود نزدیک بشه. اما زمانی که دیدن تو جنگ 7 اکتبر ایران نیومد اون فعالیت تهاجمی شده ادامه بده، حالا به هر دلیلی، و اسرائیل قدم به قدم جلو اومد، اینها هم بازیش رو با ایران به هم زدن. بین ترکیه و ایران یک رقابت بسیار سنگینی بود در زمان شهید رئیسی، دولت ایشون، که در مصر بیایم سر کار و اونجا بتونه قدرت بگیره. و عملا ایران جلو بود. عملا تو این اتفاقاتی که اخیر افتاد بعد از این جنگ 12 روزه، ترکیه رفته در مصر جای ایران داره میگه. چرا؟ چون ما درگیر چیز دیگه شدیم. این درگیری هژمونی طبیعی. خب هزینه باید بدی، اما بعدش شما خبری از این کشورک‌های جنوب خلیج فارس نخواهید شنید. در جنگ‌های جهانی و بعدش دیگه نخواهند بود، مگر اینکه بیان کنار هژمون و تبدیل بشن به ابزار یک هژمون. ما که میگیم آقا یاران محور مقاومت، اینها که نمیشن به عنوان یار محور مقاومت جذب بشن، چون موجودیت حاکمیتشون مخالف با قواعد محور مقاومته. یا باید بشن ابزار هژمونی مثل آمریکا، روسیه، چین که الان ابزار آمریکا هستن. آمریکا رسما میگه گاو شیرده من هستن، اینا جرئت ندارن حرف بزنن. یا آمریکا پیروز میشه، اینها خواهند ماند، یا شکست میخوره و اینها در همون جنگ جهانی تجزیه خواهند شد. همونطوری که الان آمریکا هنوز هیچی نشد، اروپا رو انداخته وسط، منافعش ایجاب میکنه. اروپا باید تضعیف بشه، باید اقتصاد اروپا از بین بره که این اقتصاد یورو بیاد زیر مجموعه دلار، وگرنه آمریکا سرش بالای دار میفته. تو بخش اقتصادی، جنگ‌های اقتصادی میگه. این کشورها هم الان میبینید دشمنی میکنن با ایران، تا اینجا گرفتار کردن خودشونو. برای چیه؟ به این نتیجه رسیدن که ما اگر نزدیک ایران بشیم از نظر هژمونیک از بین میریم، حاکمیت هاشون نه مردمشون، و باید رقبای ایران پاشون رو به منطقه باز کنیم. حالا آمریکاست، نشد چین، نشد روسیه که اینها بیان ما رو نگه دارن و ما از بین نریم. اون شیطنت هایی که چین داره انجام میکنه و اول این تحلیل خدمتتون هست تو این بخش ها هست، تو بخش اروپا هست که میخواد جدا بشه و اروپا به عنوان یک ضلع سوم در بین ایران، روسیه و آمریکا که دارن درگیری مثلث است، اروپا مستقل بیاد وسط و بازی‌ها و معادلات رو به هم بزنه و به چین نزدیک میشه. حالا کشورهای عربی خواهند توانست به اروپا نزدیک بشن و از طریق اون به چین نزدیک بشن، پیوستگی ایجاد بشه و یک مثلثی هم اینجا شکل بگیره. بازی‌های هژمونیک، جنگ‌های هژمونیک خیلی پیچیده است دوستان. اصلا قابل مقایسه با چیزایی که یک کشور مثلا میگم قدرتمند منطقه‌ای یا جهانی حتی داره نیست. یعنی شما ژاپن بگو یا مثلا انگلستان و آلمان بگو، یک کشور قدرتمند جهانی بودن دیگه، اقتصادشون حداقل این بود. اما دیدین ظرف چند سال چه بلای سرشون اومده. الان اصلا کشور درجه 2 و 3 هم حساب نمیشن.
توی معادلات جهانی اصلا دیده نمیشن. هیچ. خب ژاپن الان داره دست و پا میزنه با هزار روش مختلف. حالا سر فرصت بعد عرض کنم که بیاد بالا به عنوان دشمن نیابتی چین مطرح بشه، یعنی بیاد بالا بگه آمریکا از من سوء استفاده کن، منو بنداز وسط به عنوان دشمن نیابتی، که توی این جنگ‌هایی که داره انجام میشه به عنوان جنگ نیابتی بتونم خودم بالا بکشم، هسته‌ای بشم، امکانات نظامیم رشد کنه. تو اجازه نمیدی که من در حالت عادی این اتفاق واسم بیفته و بتونم مثلا بر چینی که هژمون غلبه کنم. عملاً ابزارهای هژمونی که چین بیاد سمت ژاپن و ژاپن بشه یک قدرت مثلا هژمونیک. تو ذهنش الان اینه و یعنی دیوانه نیست با آمریکا همکاری کنه که. چرا با چین همکاری نمیکنه؟ میگه آقا من که اگه با چین همکاری کنم ابزار هژمونیک آمریکا رو که نمیتونم به دست بیارم که. باید بیام با آمریکا همکاری کنم. ببینید بحث‌های هژمونیک اینجوری پیچیده است. خیلی از تحلیلگران میگن آقا ژاپن تحت کنترل آمریکاست و فلان بهمان. بله هست، همه میدونیم. اما آمریکایی که ضعیف داره میشه، خب اینا میتونن ازش دور بشن. چرا اینجوری یقه آمریکا رو چسبیده ول نمیکنه؟ چون میدونه اگر ول کنه چین اینو میبلعه، نمیتونه ابزار هژمونیک پیدا کنه. به عنوان یک قدرت منطقه‌ای در جنگ‌های جهانی جایگاهی نداری شما. هیچ کشوری آقا از عثمانی که قوی‌تر نیست که. عثمانی در جنگ جهانی اول دیگه هژمون نبود، اینقدر ضعیف شد از نظر ساختاری، یه قدرت فرامنطقه‌ای بود، تیکه تیکش کردن. این بحثا خیلی پیچیده است. حالا 27 دقیقه شد، نمیخوام وقتتون رو بگیرم بیشتر از این. باید چند جلسه صحبت کنیم. چند ساله به خدا شاهد دارم قسم میکنم. همیشه میگم این دلقک بازی‌های سیاسی که داخل ایران تموم بشه. کی تموم بشه؟ که ما بشینیم بحث‌های تمدنی هژمونی که با هم دیگه داشته باشیم. این مسائلی که ما باید با هم صحبت کنیم که شما بدون رهبری مملکت چه بازی ویژه‌ای داره انجام میده، حکومت چه پیشنهاد چه ابتکار عملی هایی داره انجام میده برای آینده است. که ببینی اگر الان فشار یه جایی مثلا هی دیدید دیگه میگن آقا ایران سرش کلاه رفت، نمیدونم ژاپن سر ایران کلاه گذاشت، ترکیه سر ایران کلاه گذاشت، هند سر ایران کلاه گذاشت، روسیه سر ایران کلاه گذاشت، این گذاشت اون گذاشت، که چی؟ که ایران دور بزنه. همش هم الکی هست، چون تحلیل هاشون بر پایه اینه که مثلا اول ساختار نظم دنیا قدیمی باشه. اگر اینها مغرض نباشن، تازه کارشناس باشن، تازه میان بر اساس ساختار نظم قدیمی کارشناسی میکنن. دو، کارشناس تحلیل اونها بر اساس این هست که ایران یک قدرت منطقه‌ای یا یک قدرت مثلا جهانی حتی، خب به عنوان یک هژمون نمیتونن بررسی کنن. خیلی ها اصلا بازی های هژمونیک رو بلد نیستن عزیزان، این واقعیته. از کجا میخواستن یاد بگیرن؟ اصلا چیزی نیست که علمشو شما بتونید تو دانشگاه یاد بگیرید. کشوری که هژمونه این علم نزد خودش داره و این رشد داره توی سالهای سال با تجربه، به عنوان داشته‌های درونی خودش هست. بهش میگن داشته‌های تمدنی. هرگز این داشته‌ها رو تو کتابا شما نخواهید دید. چون اون کارشناسش، اون چیزی که هست، اونهایی که میدونن میگن اگر ما تو دانشگاه اینو بگیم، فردا مثلا کشورهای رقیبم به این علمی که ما با هزینه زیاد مثلا جنگ ویتنام، جنگ کره بهش رسیدیم، اینها بدون هزینه بهش میرسن. یه سطحی بالاتر شما بهش دسترسی نخواهید داشت. آقا تو دانشگاه‌های اروپایی همه میدونن، غربی، نخبگانشون رو میبرن تو بخش اقتصاد، میبرن تو بخش سیاست، نخبگانشون، نه تو مهندسی و نمیدونم پزشکی. چرا؟ چون اونها باید این علم اقتصاد، علم سیاست رو در بر بگیرن، رشد بدن و بیان تحویل نسل بعدی بدن. ماها میریم مهندس دکتر میشیم نخبگانمون و رتبه اولهای دنیا خواهیم بود، اما در بخش تمدنی همیشه وضعی که اینها ضعیف خواهیم بود. خیلی پیچیده است، خیلی بی پدرها خیلی کار میکنن. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. حتما از ما حمایت کنید. هیچ جا ما وابسته نیستیم. کانال شهر خورشید حداقل دارم میگم به هیچ کجا وابسته نیست. هر کی بتونه ثابت کنه به یه جا وابسته است، من این گردن رو میزنم. نیستیم، به هیچ جا وابسته نیستیم و هر چیزی که بوده تا امروز با لطف شما مردم بوده و شما مخاطبان گرامی بوده و اینجاست که امروز زبون من معذرت میخوام اینجوری میگم، دراز در مقابل جبهه اصلاح طلبش، اصولگراش، فلانی فلانی فلانیش و هر عیبی هست ما هم میگم. چرا؟ چون مدیون این آقایون نیست، ما مدیون ایران بزرگ هستیم. همینو بس. هر جا هستید در پناه خدا باشید. انشالله که به زودی اخبار بسیار خوبی خواهید شنید. حتما تحلیل رو یکی دو بار بیشتر ببینید که این نکاتی که میگم گوشه ذهنتون خواهد یعنی بشینه و من البته اینها رو سعی میکنم در توییت‌ها و متن‌ها هم تکرار کنم. یا علی، خداحافظ.